محله روبارتان یا رودبارتان رشت. از کوچیک اینجا درس خوندم هم گردم. میدونی چرا میگن روبارتان؟ رودخانه اونجا بغله، از اینجا تا اونجا 200 متر گذشته رودبارتان. به احتمال زیاد رودخونه‌ای که آخرش که به نام استرقه حتما به خاطر همونه. زمانی که من یادمه رودبارتان معروف شده. رودخونه قدیمی هست که منتهی میشه به زرجوب، میگن رودبارتان. این اسم همینجوری باقی مونده. رشت قدیم 7 محله داشته که هر محله چند گذر داشته. در محله زاهدان از انتهای گذر ساغری سازان گذر روبارتان شروع میشد و تا کنار رودخونه ادامه داشته. روبارتان یعنی کنار رودخانه، روبارتان به زبان گیلکی. از یک جایی به بعد شهرداری آمده فارسیزه کرده تمام کلمات گیلکی رو. مثلا گذرها رو نوشته بازارچه، رودبارتان نوشته روبارتان رو، یعنی اومده کلمات فارسی رو جایگزین کلمات اصیل گیلکی که نام محلات رشت بوده کرد. و قدمت این محله بین 500 تا 600 سال هست. بهش یو تپه هم میگفتن چون اینجا به شکل تپه بوده و از این تپه به دو طرف سرازیری داشته و اسکان یهودی‌ها در رشت بوده، معروف بوده به یهودی تپه. و مسجد محمد آباد. مسجد محمد آباد سال 1331 تأسیس شده و حدود 70 و چند سال قدمت. پل حاجی احتشام یا مرغان پورت. شخصی به نام میر حسن حدود 150 سال پیش بین پل عراق و استخر پل درست کرده به اسم مرغان پورت یا پل میر حسن که در دهه 30 چون این پل آن سوش سربازخانه رشت بوده، پل سربازخانه هم نام داشته. اما چرا مرغان پورت؟ مرغان پورت در زبان گیلکی میشه پل تخم مرغی. دلیلش اینه که برای اینکه قوام این پل بیشتر باشه، در ساروجی که استفاده میشده در پل، مرغان هم تخم مرغ هم قاطی میکردن. یعنی شکل پل شبیه تخم مرغ نبود؟ خیر، از مرغان پل الان چیزی وجود نداره، ولی پدران ما اشاره داشتن که در اینجا به دلیلی که آب سکون داشته میومدن آب تنی میکردن و مادرانشون اینجا میومدن ظرف و لباس میشستن. و تابلوی جالب با عنوان فضای مکث استاد جعفر خمامی زاده در کنار این رودخانه دیده میشه. چون استاد خمامی زاده که از مورخا و مترجمای گیلانی هست در این مکان نزدیکی اینجا سکونت داشته، واسه همین موقعی که صبحا می اومده اینجا برای ورزش صبحگاهی، اینجا یه توقفی داشته برای اینکه بتونه استراحتی کنه. این تابلو از چند سال پیش اینجا به عنوان فضای مکث استاد خمامی زاده نصب شده. در محله روبارتان یا رودبارتان رشت هنوز هم تعدادی خونه و بافت و کوچه قدیمی دیده میشه، مثل کوچه شاه عمو و کوچه بلورچیان. محله روبارتان رشت در تقسیمات شهری در منطقه 3 قرار داره و به محله‌های ساغری سازان و استخر متصله. سید فهیمه هاشمی، خبرگزاری صدا و سیما، روبارتان رشت.